سلام دوستان، به کانال کدبانوی خانه‌دار خوش اومدید. امروز با آموزش سیب زمینی پیتزایی در خدمتتون هستیم. سیب زمینی پوره شده، نمک، فلفل، آویشن و نشاسته، فلفل دلمه‌ای و قارچ، کالباس خونگی که آموزشش درون کانال هست. ادویه ها رو به سیب زمینی اضافه می‌کنیم و بعد از اون فلفل دلمه و قارچ بلاند شده رو به مواد اضافه میکنیم. بعد کالباس خونگی رو که خودمون درست کردیم و رنده شده به مواد اضافه میکنیم و تمام مواد رو خوب هم میزنیم تا خمیر یک دستی به وجود بیاد. دوستان، برای حمایت از ما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کانال رو بزنید. بعد از اینکه مواد کاملا یک دست شد، اونو داخل کیسه فریزر میذاریم و بعد به اندازه دلخواه برش میزنیم. برش هامون سعی کنید جوری باشه که داخل مایتابه قرار بگیره. دوستان، برای حمایت از ما لایک و کامنت یادتون نره. بعد از اینکه روی خمیرمون برش‌های یک اندازه ایجاد کردیم، میریم برای سرخ کردن مواد. مایتابه رو روی گاز میذاریم و داخل اون روغن میریزیم و میذاریم تا گرم بشه. یکی یکی برش‌های سیب زمینی رو که درست کردیم رو داخل مایتابه میذاریم تا خوب دو طرف اون سرخ بشه. دقت کنید دوستان، برای اینکه موادمون داخل مایتابه از هم وانره، سعی کنید یک طرف اون کامل سرخ بشه و بعد برش گردونید تا طرف دیگه اون سرخ بشه. برای اینکه خوب سرخ بشه از روغن استفاده کردن نترسید و سعی کنید موادمون داخل روغن شناور باشه. بعد از سرخ شدن مواد میریم که با هم نتیجه کار رو ببینیم و اینم نتیجه کار. یه سیب زمینی پیتزایی خوشمزه و عالی. نوش جونتون عزیزان، دوستتون دارم. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدار.